به نام خداوند بخشاینده مهربان. سلام عزیزای ما، امیدوارم خوب باشین، خوش باشین، در هر زمینی که هستین با ما باشین و به این گونه برنامه متفاوت ما البته کاملا متفاوت است. ما را بیننده باشین که ما کجا میریم، از کجا برای شما برنامه داریم دیگه. یک مسافرت دور و دراز که بعد از مدت‌های طولانی دیگه ویدیو را بیننده باشین. مطمئن هستم از این ویدیو ما خوشتان میاد و یادتان نره که چینل ما را لایک، سابسکرایب و با دوستانتان شیر کنید. ما گفتم که ما یک سفر دور و دراز داریم دیگه. بالاخره بعد از تعیین نمودن 10 ساعت بالاخره رسیدیم به کشور زیبای ما افغانستان دیگه. خدا را هزار بار شکر میگم که یک بار دیگر به من فرصت داد که از این آب و هوا، از این چی؟ گریه نکن دیگه. خب بس از گریه یا گپ میزنی؟